آن هنگامی که این خورشید از طرف مغرب طلوع کند. در این روزها میبینیم از طرف مشرق طلوع میکند. یکی از علامتهای آخر الزمان اینه که ناگه که انسانها از خواب بیدار میشوند که خورشید از طرف مغرب طلوع کرده. آن هنگام است که دروازه توبه بسته می شود. همه کفار ایمان میارن، به حالشان فایده نمی کند. فساق همه متقی میشن، به حالشان فایده نمیکنه. اون خواهر بی حجاب در اون لحظه با حجاب بشه، به حالش فایده نمیکنه. او انسان بدبخت و شقی هر قدر بگه یا الله اشتباه کردم، دیگر توبهش پذیرفته نمیشه. پس سروران عزیز و بزرگوار، هنوز خورشید از مغرب طلوع نکرده، هنوز نفس به حلقوم نرسیده، دروازه توبه باز است. بیا محبوب خدا شو، بیا دوستی خدا شو، با یک